الان دست کم برای نیابتی ایران و گروه های مقاومت مثل حزب الله الان قضیه اینجوریه، یعنی اونا دیگه با توجه به اینکه سطح واکنش رژیم رفت به سمت اینکه رهبران مقاومت ترور بشن، خب دیگه اونا چیزی برای دست دادن ندارن و دارن با تمام قوا میجنگن. خب این حالت اگه برای خود ایران هم پیش بیاد، کما اینکه توی جنگ 8 سال این اتفاق افتاد، مگه توی جنگ 8 سال فقط عراق بود؟ عراق به نیابت از تمام قدرت‌ها، قدرت‌های شرق و غرب داشت با ایران می‌جنگید. موتور ایران اصطلاحاً از حیث اینکه توی صحنه جنگ با جنگ خو گرفت، به شرایط جنگ عادت کرد، به شرایط اینکه حالا این شیر دیگه اون حالت فروخفته و نیمه بیدار رو نداره، دیگه اومده توی صحنه و داره اون فضای جنگجویی و جنگاوری و اون درگیری‌های میدانی خودشون نشون میده. حالا اگه توی این موقعیت ایران قرار گرفت، بله اونا خیلی تمایل پیدا خواهند کرد که آقا یه کاری کنیم که این آتش بس بکنه، یه کاری بکنیم که این بپذیره که دیگه جنگ رو ادامه نده. این حالت اگر پیش بیاده که بله حالا این عملیات هایی که ایران بازدارندگی رو از توش میخواد و میخواد از دلش بیرون بکشه، اون آتش بسی که مد نظرشه از توش میتونه بیرون بیاد. ما هر چقدر بریم به این سمت که حالا اونا زدن ما جواب میدیم، حالا اونا ببینیم حرکت بعدیشون چیه، دقیقاً انگار داریم بازی شطرنج انجام میدیم. نه، حالتی نباشه که ما بریم به سمت این که دیگه اینجا شطرنج نیست که تو یه حرکت بکنی من یه حرکت انجام بدم. من اینجا به مسابقه یک مثلا مسابقه بوکس و مشت‌زنی، به مسابقه کشتی و این نمیستم بیرم تو چه کار میکنی من چه کار میکنی. من هر کاری از دستم بیاد انجام میدم. اگر این حس ایجاد بشه، بله این به شدت بازدارنده است و طرف مقابل به شدت از این حالت و از این شرط میترسه. یعنی در واقع اونا خیلی تمایل دارن ما بریم به سمت ورطه همون جنگ سرد، یعنی تو اون ورطه جنگ سرد باشیم، تو اون ورطه جنگ اطلاعاتی، جنگ امنیتی که اتفاقا تو اون خیلی دست برتر هم دارن. اگر بره کار به سمت جنگ گرم، حالا نه اینکه حالا ما تو اونجا برتری مطلق داشته باشیم، اما ما تجربه این رو توی جنگ 8 ساله داشتیم و اونها هم داشتن و دارن. اون ورطه و اون شرایط چیزی نیست که اتفاقا به نفع اونها باشه، اون میتونه به شدت به ضرر اونها باشه. و خب الان میبینید دیگه خورده که این فضا ایجاد شده، مردم همبستگیشون که حالا به هر حال یک طیفی از جامعه، اون طیفی که علاقای بیشتری به حکومت داره، طلای خودش رو داره میده، این اون شرایطی که توی جنگ 8 ساله بود داره کمک میکنه، آماده میشه، مهیا میشه برای اینکه اگر طرف مقابل داره اینچنینی عمل میکنه، اونم از هر امکانی داره کم کم استفاده بکنه، اینا رو بیاره به میدان تا طرف مقابل رو چیکار بکنه، پاسخشو بده. حالا یه کسی میتونه بره توی صحنه بجنگه، میره توی صحنه میجنگه، آماده است برای اینکه اگر فراخوانی بود، اعلانی بود بره انجام بده. یه کسی میتونه امکانات خودش رو نظر مادی بیاره جلو و بیاره در اختیار بگذاره، خب این اتفاق بیفته. همه اینها یک شرایطی که داره اون الگوی معیشت جنگ رو شکل میده، اون الگوی معیشت جنگ که شکل بگیره، نه اون شرایطی که حالا شما میبینید توی رژیم صهیونیستی فوری میرن توی پناهگاه و نه تمام کسب و کارشون تهدید میشه، نه، اون الگوی معیشت جنگی شما توی جنگ 8 ساله میدیدید. یعنی مردم به هر حال داشتن زندگی خودشونو میکردن، اما هر چندی بالاخره حمله ای بود، فراخوانی بود، عملیاتی بود، شرایط اینچنینی بود، این اتفاق میافتاد. حالا نمیگم دقیقاً شرایط الان هم عین اون موقع میتونه اتفاق بیفته، اما اینه که الگوی معیشت جنگ شکل بگیره. وقتی الگوی معیشت جنگ شکل گرفت و کشور خو کرد به جنگ، اون شیر فروخفته، اون شیر آرامی که حالا نسبتاً آرامی که الان توی بیشه نظارگر اتفاقات میدانه، این دیگه اگر خوب کنه به درگیری، این اگر خوب کنه به جنگیدن، اولا برای خودش خیلی خوبه، برای خودش خیلی خوبه، از اون حالت نیمه بیدار و نیمه هوشیار بیرون میاد، کاملا یک درجه هوشیاری و هوشیاری تمدنی ویژه براش ایجاد میشه. بعد برای طرف مقابل خیلی بده، چون اون میبینه که شما آماده ای، از هر امکانی داری، از هر قابلیتی داری استفاده میکنی علیه اون، و اون یک بار این تجربه رو توی جنگ 8 ساله داره. طبیعتا یکی از زمینه هایی که اون سعی میکنه با زدن سرانگشتان، با جنگ های امنیتی و اطلاعاتی کار رو به نفع خودش پیش ببره، ترس از این حالته. اما حالا اینجا این خط تحلیلی، خب تحلیل های افراد مختلفه دیگه، من دارم میخونم و تحلیل میکنم که شما بالاخره با این تحلیل مواجه میشید، بدونید که تحلیل ها در بس نباید پذیرفت،
ما باید خودمون هم تحلیل داشته باشیم. این تحلیل تا یه حدی درسته، اما یه سری نقاط ضعف و یا نقاط نادرستی داره، اونا هم باید تحلیل کرد، ارزیابی کرد. دید من برای اینکه این تحلیل رو انجام بدم میرم وارد سری جزئیات میشم، برمیگردم. بله ما اگر پاسخ بدیم، اگر بزنیم یه جوری میخوریم، اگر نزنیم کلن حیاتمون زیر سوال میره. حالا اون واکنشی که دادند، این که حالا انتخاب این ساعات فرماندهان و رهبران ایران چی باشه، این تأثیر جدی بر آینده ایران و مردمش خواهد داشت. و گرچه با توجه به توازن قوا در داخل نظام و جامعه، حدی که حالا وجود داره اینه که اونا برن به سمت تفسیر اول. برخی میگن که ما تفسیر اول فعلا برجسته میشه، فعلا میگن که اینا اومدن یه حرکتی انجام دادن، آبرو بشه خودشون رو حفظ بکنن دیگه تو این سطح، و این به عنوان تفسیر رسمی فعلا ارائه بشه. اما با توجه به الگوی رفتاری رژیم صهیونیستی، تفسیر دوم باید جدی گرفته بشه. و اینکه رژیم صهیونیستی هر جا خط قرمزی رو میشکنه، بعدن اون خط قرمز رو هی میبره جلوتر و جلوتر، یعنی دیگه با اون بسنده نمیکنه، اون پیشروی میکنه. صدر ازی رو ترور کرد، پاسخ نگرفت، رفت سردار زاهدی رو زد. فاچوک رو ترور کرد، پاسخ مناسب داده نشد، اومد سراغ سید حسن. حالا اگر این شکستن خط قرمز حمله به خاک ایران و شهادت این، حالا فراتر از اون نزدیک شدن اینا به پایتخت، شهادت نیروهای نظامی ایران و اصابت برخی از این پرتاب ها که تعداد محدودیشون به خاک ایران و نقاطی از خاک ایران، حالا که شکستی شده، خب این ممکنه توی مرحله بعدی بیاد جنگ رو به داخل مرزها و شهر ایران بکشونه. کمان که امروز، حالا این هم خودش تحلیلیه، که توی سیستان توی محدوده تفتان یک حمله تروریستی اتفاق افتاد علیه نیروی انتظامی و خب 10 نفر کشته شدن. این خودش یه بخشی از این نشون دهنده اینه که اینا توی عملیات هوایی که صورت دادن موفق نبودن. ولی این رو هم باید بهش توجه کرد. این اگر موفق می بودن، همچین حرکتی انجام نمی دادن. چون اساساً اتاق فرمان و اتاق کنترل که داره عناصر مختلف تخاصم رو در واقع علیه جمهوری اسلامی و حکومت حاکم در ایران سامان میده، اون یک اتاق فکره، همون چیزی که شخص رهبری هم در نماز جمعه که داشتن گفتن، یک جا داره فرمان داده حمله رو به عناصر مختلف تخاصم صادر میکنه. حالا که میبینه این سو پدافند ایران خیلی خوب عمل کرد، حالا که میبینه که تلفاتی که مد نظرش بود یا اصاباتی که مد نظرش بود اتفاق نیفتاد، حالا از اون سو میاد اون گروه هکا رو فعال میکنه، اونا میان بلافاصله همون گروه هکا کذایی جیش و نمیدونم چی اونم فوری به عهده میگیره و میگه آقا من بودم. اما شما باز همینجور که رژیم صهیونیستی خودش نیست، اونا هم خودشون نیستن. ما عملا با اون آمریکا و تمدن غرب طرفیم که عناصر مختلف تخاصم رو میاره توی میدان، و حالا که میبینه اونجا جواب نگرفت، اینجا میاد ضربه میزنه. این ضربه به اینکه اینها جنگ رو بیان به داخل مرز و شهر ایران بکشونند، بسته به این داره که شما چطور واکنش نشون بدید. قبل از عملیات وعده صادق دو باز میدید که یه سری اتفاقات داره توی مناطق مرزی، خصوصا محدوده سیستان و بلوچستان و هم مرز با پاکستان اتفاق میفته. به محضی که ایران وعده صادق دو رو اجرا کرد، اینها باز فرو نشست. یعنی اینکه شما چه نوع قدرتی رو، چه وجهی از خودتون رو نشون میدید. بالاخره خود این نمایش پدافند هوایی بسیار مهمه. حالا تو این تحلیل شما اینو نمیبینی، این یک نما و شمایی از قدرت ایران نشون داد که حجم عمده ای از این پرتاب هایی که خب شوخی هم نبودن، اینا موشک هایی بودن که توسط هواپیماهای متحرک، یعنی جایگاه ثابتی هم که ندارن، از یک نقطه اینا بیان شلیک بکنن. هواپیمایی که حالا اومده بودن تو محدوده مرز اردن، محدوده مرز عراق یا سوریه شلیک کردند، اینها توی اون وضعیت موشک های کوز و موشک های دیگری که حالا باید اینا به ارزیابی بشه که چه موشک هایی بودند، اینها اگر پرتاب میشن، پدافند شما میره توی خاک عراق، عمده اینها رو سرنگون میکنی، خودش نما و شمایی از قدرته. که خود اینا میگن آقا عملیات نامید کننده بود. حجم این عملیات از سوی طرف مقابل نامید کننده نبوده، واکنش پدافندی ایران اون رو تبدیل کرده به یک عملیات نامید کننده برای طرف مقابل. این رو باید خیلی دقت کرد. و خود این یک پیام داره، یک پیام ویژه داره، که شما نزدیک به 100 هواپیما و جنگنده خودتون رو بلند کردید، تعداد قابل توجهی
موشک شلیک شده و اینها هم بهش رهگیری شده توی خاک عراق و بیرون از خاک ایران. و حالا اومدید برای اینکه یک نمایش نیروی هم در داخل نشون بدید و بعضا اگه تونستید برخی از مکانهای پدافند موشک ایران رو شناسایی بکنید، یه سری ریسپرنده رو بلند کردید دوباره تا بتونید از طریق اینها یک شما و نمایی از حمله رو به حال به نمایش بگذارید. اما این هم خیلی موفق نبود و ناموفق بود. خود رسانه‌های اون سو هم تو برآیند کلی و نما و شمای کلی که به حال مهمه دیگه، معلوم کنه از نظر رسانه‌ای کی برنده شد، کی پیروز این مقطع و این مرحله بود، خود اونها هم دارن میگن که رژیم صهیونیستی یک نمایش ناامیدکننده رو نشون داده. اما به حال اینکه شما چطور پاسخ بدید بسیار مهمه و اینکه اونها اومدن به خاک ایران تعدی کردن که بار اولشون هم نیست، این رو هم شما باید بهش پاسخ بدید. اونم یک نکته بسیار مهمه که باید بهش توجه کرد. برخی از جزئیاتی که حالا توی حمله هوایی شب گذشته بوده، یکیش بحث حمله ریسپرنده ها بوده که از حومه تهران توسط عوامل داخلی دشمن انجام شده، که خب خود این یک مسئله است و خب یک دلیل این کار اینه که شناسایی بکنه محل تجمع سامانه های پدافندی کشور رو که کجاست، چون هر حمله که بخواد صورت بگیره باید اول اون محل ها به مورد حسابات قرار بگیره و بهش حمله بشه. البته میدونید خیلی از این سامانه های اصلی که سامانه های پدافند موشکی هستن متحرکن، یه فیلماشون رو ببینید، اینا وقتی که یک پدافندی رو صورت میدن بلافاصله جای خودشون رو تغییر میدن، یک جای ثابت ندارند و خب امکان شناسایی رو میاره پایین. هدف اصلی دشمن اونجا که حالا گفته شده آسیب رسوندن به منطقه خجیر پارچین وزارت دفاع بوده و سازمان پدافند هم فقط اجازه فعالیت توپای ضد هوایی و گاتلینگ ها رو به پدافند توی صحنه حالا پدافند های ارتش و سپاه داده و سامانه های پدافند موشکی درگیر نشدن، برخلاف اون چیزی که شما میتونید تو رژیم صهیونیستی این اتفاق نمیفته، بلافاصله اینا انواع اقسام سامانه هاشون فعال میشه و مقر سامانه های پدافند موشکی لونا رفته و فعالیت توپای پدافندی رو ما شاهد بودیم که گفتم. و خب تعدادی از این ریسپرنده هم توی استان تهران ثابت شدند. حالا ادعا شده که یکی از سایت هایی که توش آتش سوزی اتفاق افتاده سایت پدافندی سامانه مرسا در جنوب تهران بوده که تصویرش هم به نوعی منتشر شده توی رسانه ها. این ها اون نقاطیه که گفتم اصابت ها، اون اصابت های محدودی که وجود داره رخ داده. و حالا تو اون خط روایتی که حالا ما جواب ندیم و دیگه کتابیاییم و اینا، میبینید که یه سری از افراد توییت میزنن که انواع اقسام توییت ها که با انواع اقسام روش هایی که میتونن آقا برسونن به این جنبندی که ما اون روایت و اون شیوه عمل کردی که آقا اون مدالا برای حفظ وجهی کاری کرده، شما دیگه جدی نگیرید، اون رو جدی بگیریم و به عنوان اون لایه اول پدافندی رژیم صهیونیستی عمل میکنن در داخل که حالا ما به اونها حمله کردیم، اونها هم پاسخ دادن دیگه، توی این محله دیگه کتابیم. اما عملا شما باید اون فرایند رو در نظر بگیرید که اون اول زده شما پاسخ دادی، دوباره اون به شما ضربه زده شما پاسخ دادی، الان که میاد ضربه میزنه اینجا دوباره باید پاسخ بگیره. یعنی واکنشی که شما دادی در ازای یک حمله و یک کنشی بوده از سمت اون، شما واکنش صورت دادی، اون یک کنش صورت داده، شما واکنش صورت دادی. حالا که شما زدی به نسبت اون واکنش اون، به نسبت کنش اون، این دوباره اومده الان اینجا کنش صورت داده، باید واکنش دریافت بکنه. و برخلاف اون نگاه کاملا شما باید گفتم توی اون موضع برتر نشون بدی که آقا اصلا شما تنت برای درگیری، سرت برای درگیری درد میکنه و حالا که طرف مقابل تمایل داره به درگیری، شما باید در اون حد معقولی که طراحی میکنی و بهش به جنبندی میرسی که چطور باید عمل بکنی، واکنش خود رو در قبال اون کنش انجام بدی.